میخواد که شیرکاکائویی درست کنیم. میخواد سه تا درست کنیم. معلومه ناسه مخواست ناسه آت ستم شیرکاکائو او خط تو کنار بکی پشت وانین اول تو موقع میشکنیم بعد جداشون میکنیم. چی رو جدا میکنیم؟ سفیداش با سرداش تو موقع میشکنیم. ستا بریزی روی زنگا من وانین رو میشم تو سرده بریزم باشه. حالا غم میشیم. حالا باز سیتا باید بریزش روی زحمت بزن همه رو باشه. همونه دام خوب آتو میشی علف میخونیم بریزم باز همونه این سر بونده همونه بکی بود باید بریزی رو اصلا بریزم باشه. حالا اینا همیشنیم. وای شیرکاکائویی شده. این همونه حالا بسار اشا بفهمین. وای چه دستی بکاوه. وای همین چی کردیم توش تا درست بشه. حالا سفیدا اضافه میکنیم. نه ببین کسرسه همه هم میخواد. همه چی کردیم توش بعد درست میشه. حالا ماما که
میشه فل این که می‌ذاریم توی یه صفحه دیگه تا بتونیم شیرکاکائو بشیم. خیلی خوشمزه است. Ozzy? Mama Ozzy? Ozzy نه خدا بتایی بسمه بسایی یه ساعت کوکو بشه بعد دیدم که میشه بیبی خوشمزه بعد دیدم خوشحالی شد بیبی خوشحاله بعد خواست آنا دوست دارم چقدر خوشمزه است یه لمه بخوری که ما بابایه خوشمزه داره تو میدون ما ببینیم دوستتون دارم خدافظ خوشمزه است خدافظ